فیجوادا یه غذای قدیمی و سنتیه که تو برزیل خیلی محبوبه. داستان شکل گرفتنش از اونجا شروع میشه که برزیل در قرن 16 مستعمره پرتغال شده بود و پرتغالیا دنبال این بودن که مستعمرات خودشون رو گسترش بدن. اونا میخواستن از منابع طبیعی برزیل مثل شکر و طلا بهره برداری کنن. برای همینم به نیروی کار نیاز داشتن. گفتن چی کار کنیم، چی کار نکنیم، از کجا نیروی کار بیاریم؟ فکر میکنین چی کار کردن؟ شاید ندونید. خب من بهتون میگم. اونا تصمیم گرفتن برن آفریقا برده بیارن. همین کارم کردن. پا شدن رفتن آفریقا، برده ها رو سوار کشتی کردن، بردن برزیل. که این سفر به تجارت بردگان اطلس معروف شد. ما به این کار نداریم که دیگه چی شد، چه بلاهایی سر اونا تو کشتی اومد و چه اتفاقاتی براشون افتاد. بیایید با هم بریم برزیل زمانی که اونا رسیدن به اونجا. برده ها رو 2 گروه کردن. عده‌ای رو بردن مزارع نیشکر و بقیه هم بردن تو معادن طلا. از اونجا که برده ها زیاد کار میکردن و انرژی زیادی رو از دست میدادن، همیشه گرسنه بودن و دلشون یه غذای خوشمزه میخواست. همش فکر غذا بودن و هر ماده غذایی که دم دستشون بود باهاش یه غذایی درست میکردن. اونا اومدن ضایعات گوشت خوک رو مثل گوش و دم و پا و پوزه که دور ریخته میشد با لوبیای سیاه که یه ماده غذایی پرمصرفی در آشپزی آفریقایی بود مخلوط کردن و خورشتی درست کردن که امروزه طرفداران زیادی داره. به این ترتیب بود که پایه‌های فیجوادا در جامعه بردگان شکل گرفت. اما داستان فیجوادا به همینجا ختم نمیشه. با گذشت زمان این غذا نه تنها بین بردگان بلکه در بین طبقات مختلف اجتماعی برزیل هم محبوب شد. حتی اشراف هم این غذا رو دوست داشتن و کم کم فیجوادا به یه خورش ملی و نماد غذایی برزیل تبدیل شد. نفوذ پرتغالی ها تو آشپزی برزیل باعث شد که فیجوادا تحت تأثیر خورشت‌های پرتغالی هم قرار بگیره. این خورشت ترکیبی از لوبیای سیاه و انواع گوشت‌های مختلفه. هرچند که بیشتر با گوشت خوک درست میشه، اما در بعضی مناطق برزیل از گوشت گاو یا سوسیس‌های خاص هم استفاده میکنن. بهش چاشنی‌هایی مثل برگ‌بو، زیره، فلفل سیاه و گاهی سیر و پیاز هم اضافه میکنن که طعم خورش رو خیلی خوش عطر و دلچسب میکنه. طرز تهیه‌اش هم اینطوریه که اول لوبیا رو میذارن تو آب تا نرم بشه، به اصطلاح خیس بخوره. بعد گوشت رو با پیاز و سیر سرخ میکنن و همه مواد رو با چاشنی‌ها توی قابلمه بزرگ کنار هم میپزن. فیجوادا خیلی آروم روی حرارت ملایم پخته میشه تا طعم‌ها خوب به خورد هم برن و خورشت حسابی جا بیافته. درست مثل خورشت‌های خودمون. برزیلی‌ها عاشق فیجوادا هستن و معمولاً اون رو با برنج سفید ساده و پرتقال تازه سرو میکنن. این ترکیب پرتقال با طعم قوی و غنی خورشت یه هارمونی جالبی به غذا میده و طعم‌ها رو متعادل میکنه. فیجوادا خیلی بیشتر از یه غذای ساده است. این خورشت تو برزیل معمولاً آخر هفته ها درست میشه، مخصوصاً روزای شنبه که برزیلی ها دور هم جمع میشن. این غذا نمادی از همزیستی فرهنگی و تنوع قومیتی تو برزیله. چرا که تأثیرات آشپزی آفریقایی، پرتغالی و بومیان برزیلی رو در خودش جای داده.